با اینکه دل و جگر یکی از ارزشمندترین مواد غذایی موجود در جهان هست، جوری که بهش سوپر فود میگن، ولی با این حال در مورد مصرفش یه سری نگرانی‌ها وجود داره که توی این ویدیو بهش میپردازیم. خب همونجور که میدونید دل و جگر زیر مجموعه گوشت‌های ارگانی میشه. گوشت‌های ارگانی مثل مغز، مثل سیرابی، مثل کله پاچه، مثل همین دل و جگر و قلبه میشن که حالا توی این ویدیو بیشتر در خصوص دل و جگر و قلبه می‌خوایم صحبت کنیم. اگه دوست داشتین در مورد کله پاچه و اینام صحبت کنیم توی کامنت‌ها بگین، در خصوص اونم ویدیو می‌سازیم. ولی دل و جگر همونجوری گفتیم جزء سوپر فودها هستن و غذاهایی با ارزش غذایی خیلی بالا. به طور مثال 100 گرم جگر میتونه حول و حوش بیش از 3000% نیاز ویتامین B12 شما رو تأمین کنه، یا نیاز به ویتامین آ ما رو در روز بیش از 1000% میتونه تأمین کنه. از اون طرف 100 گرم جگر میتونه حول و حوش 80% نیاز شما رو به آهن برطرف کنه. نیازمون به مس چیز حول و حوش 1600 برابرش 100 گرم جگر میتونه تأمین کنه. همچنین در خصوص ریبوفلاوین و مواد غذایی مثل فولات و اینا میتونه خیلی کمک کننده باشه و یک غذایی هست با اینکه این همه مواد مغذی داره کالری خیلی کمی هم داره، یعنی هر 100 گرمش هولوش 200 کالری بیشتر نداره که خیلی عدد کمی هست و از هر 100 گرمش تقریبا 1/4 هولوش 23-4 گرمش هم پروتئین هست و برای کسایی که حتی میخوان ورزش کنن یک ماده غذایی خیلی خوب محسوب میشه. ولی با این حال گفتیم که یک سری نگرانی ها هم میتونه وجود داشته باشه. شاید اولین و مهمترین نگرانی ما در خصوص مصرف دل و جگر و قلبه بحث همون سموم و آنتیبیوتیک های موجود در اون هست. بالاخره میدونیم جگر و کلیه محل سمزدایی بدن هستن و خیلی از حالا سموم و حتی آنتیبیوتیک هایی که دام ممکنه مصرف کنه وارد این ارگان ها میشن. هرچند که کبد و کلیه محل نگهداری سموم نیستن و از اونها بعد از فیلتر شدن دفع میشن، ولی خب همونجور میدونیم دیگه اینجا ایرانه و جزو کشورهای جهان سوم و شاید اون میزان آنتیبیوتیکی که دارن دامداری ها و مرغداری ها استفاده میکنن مقدار خیلی بیشتر از حد مجاز باشه و حتی اون دوره کارنت یا اون دوره‌ای که از وقتی که به دام آنتیبیوتیک میدن تا وقتی که ذبحش میکنن باید دوره مشخصی باشه، شاید اون طی نشه و مثلا شما دارید دل و جگر مرغ رو میخورید که چند روز پیشش بهش آنتیبیوتیک زدن. خب این موارد باعث میشه که میزان زیادی آنتیبیوتیک توی دل و جگر توی جگر و کلیه وجود داشته باشه یا همون قلبه وجود داشته باشه که خطر خب مسمومیت با آنتیبیوتیک ها رو برای ما به همراه میاره. به خاطر همین میگن شما اگه میخواین این مواد رو استفاده کنید، دل و جگر استفاده کنید برای کاهش خطر سمومش، تا جایی که میشه سعی کنید اونها رو خیلی خوب بپزین که کمک میکنه میزان این آنتیبیوتیک ها و مواد عالی کم بشه. از طرفی سعی کنید اونها رو با مواد حاوی ویتامین C مثل نارنج، مثل لیمو یا برخی از سبزیجات میل کنید، چرا که کمک میکنه آنتیبیوتیک هم کمتر بشه. و از بین دل و جگر و قلبه ما نسبت به دل یا قلب خب خیلی دید مثبت‌تری داریم، چرا میدونیم که اصلا بافتی هست که ربطی به سمزدایی نداره. بیشتر نگرانمون سمت جگر و قلبه هست، یعنی این دوتای ارگانی که در رابطه با سمزدایی نقش دارن. نگرانی دوممون میشه بحث مقدار زیاد اسیدهای چرب اشباع و کلسترول بالایی که این گوشت‌های ارگانی دارن و خب میدونیم دیگه وقتی ما کلسترول زیاد یا اسید چرب اشباع زیاد دریافت کنیم میتونه مرتبط باشه با بیماری‌های قلبی عروقی. هرچند جدیداً میگن شاید کلسترول دریافتی از طریق غذا زیاد رو بیماری‌های قلبی عروقی اثر نذاره، ولی برای اثبات این نیاز به مطالعات بیشتر هست. از طرفی بحث ویتامین آی خیلی زیاد هم در جگر و سایر گوشت‌های ارگانی میتونه بعضی اوقات حالت توکسین داشته باشه و مسمومیت ایجاد کنه، به خصوص برای خانم‌های باردار. در اوایل بارداری اگه میزان زیاد ویتامین آ دریافت کنن خب میتونه باعث نقص‌های جنینی بشه و دل و جگر جزء مواد غذایی نیست که زیاد به این خانم‌ها توصیه بشه. از طرفی برای کسانی که بیماری‌های مثل نقرس دارن هم دل و جگر زیاد خوب نیست، چون که سرشار از مواد پورین‌دار هست و منابع مس که میتونه خب اونها رو هم اذیت کنه. به طور کلی حالا اگه بحث انگل ها رو هم حتی کنار بذاریم، باید سعی کنیم اگر میخواین دل و جگر استفاده کنید نهایت هفته یا 2 هفته یک بار باشه و همونجور که گفتیم سعی کنید خوب بپزینش و با منابع ویتامین C استفاده کنید. امیدوارم مطالبی که گفته شد به درتون بخوره.